یه جایی باید انعطاف داشت. رهبر حکومت ایران از ضرورت کوتاه آمدن در سیاست خارجی میگوید. حفظ اصول با امکان انعطاف با هم میسازن. میتوان یه جایی انعطاف به خرج داد. دیداری با شماری از دیپلمات‌ها، سفیران و رؤسای نمایندگی‌های خارج از کشور و حرف‌هایی از جنس نرمش قهرمانانه 10 سال پیش. بنده یه وقتی چند سال قبل از این گفتم نرمش قهرمانانه، بد فهمیده شد. چراغ سبزی برای کاستن از تنش‌های برون مرزی. تقیه یعنی وقتی شما در یه جایی دارید حرکت می‌کنید، به یه صخره‌ای می‌رسید که از اون عبور نمی‌تونید بکنید، یه راهی پیدا کنید از کنار صخره و عبور کنید. علی خامنه‌ای که روزی اروپایی‌ها را وحشی توصیف می‌کرد، غربی‌ها یعنی به خصوص اروپایی‌ها، نژادهای اروپایی، نژادهای وحشی، یعنی اینا حالا ظاهرشون اتو کشیده و کراوات زده و اتکلون زده و اینان، اما باطن همون باطن وحشیگری است که در تاریخ وجود داشته، هنوزم در اینها هست. حالا دیپلمات‌ها را به مراقبت از گفتارشان توصیه می‌کند. از اظهار نظرهای دفعی و ارتجالی و حساب نشده پرهیز کنید. حقوق شهروندی. پس از انتخابات ریاست جمهوری 1392 و با افتادن پرده از گفتگوهای تهران و واشنگتن به میزبانی عمان، دولت وقت با در دست داشتن مجوز نرمش قهرمانانه توانست توافقی را درباره فعالیت‌های اتمی‌اش با قدرت‌های جهانی امضا کند. We have reached an agreement on the Iranian nuclear issue. روزهایی که دیدن چنین تصاویری عادی شده بود. جمهوری اسلامی ایران اما حاضر به گفتگو با رئیس جمهوری بعدی آمریکا نشد و برجام به محاق رفت. 5 سال از خروج واشنگتن از برجام می‌گذرد. تلاش‌ها برای احیای این توافق بی‌نتیجه بوده و گفتگوهای غیر مستقیم تهران و واشنگتن از ماه‌ها پیش در تعلیق. همزمان با فرمان به انعطاف در سیاست خارجی، معاون سیاسی وزارت خارجه نوشت جمهوری اسلامی ایران هیچگاه خود را بی‌اعتنا به روابط با جهان غرب و به طور خاص اروپا ندیده. آنچه جامعه بین المللی را در گفتگو با حکومت ایران محتاط کرده سرکوب خونین اعتراضاتی است که پارسال ماه‌ها ادامه داشت. سخنگوی دولت پیشین ایران که از عضویت در سپاه پاسداران و مسئولیت اطلاعاتی در استانهای شمالی و استان آذربایجان شرقی تا همکاری با وزارت اطلاعات با نام مستعار عباد را در کارنامه دارد و سالها با شورای عالی امنیت ملی همکاری کرده، در یادداشتی درباره نادیده گرفته شدن اعتراضات از سوی حکومت می نویسد که نه تنها اصلاحی در کار نیست که گویی اصلاً حادثه‌ای در کار نبوده. علی ربیعی هشدار داده که نتیجه چنین روی کردی می تواند برای حکومت فاجعه باشد و حل گره‌های موجود در سیاست خارجی را برای برون رفت از بنبست کافی نمی داند. من معتقدم امروز حل مسائل بین‌المللی نیز بدون حل مسائل اجتماعی در داخل کشور و افزایش اعتماد و سرمایه اجتماعی بین دولت و جامعه امکان پذیر نیست. تداوم شنیده شدن فریادهای اعتراض در بزنگاه‌های مختلف و پراکندگی آن در سراسر ایران نشان از جامعه ملتهب دارد. آزادی می آید با میتوان و باید. جامعه‌ای که جوانانش شاهد زوال رفاه و افزایش فشارها هستند. نسلی تازه که صدای زنانش بلند است و جمهوری اسلامی را به چالشی سخت کشیده. علی خردپیر، BBC.